من بهتون آموزش بدم که چطوری مرغ رو تیکه کنین و سینه مرغ رو جدا کنین. اول کار نزنین چون این یه حالت کاور داره. اگه با پشت چاقو شروع می‌کنیم به ضربه زدن. جوجه ادبی قبلا خوردن خیلی خوشمزه. خیلی عالی شده. سارا هستم با آموزش یه جوجه کباب خیلی متفاوت. امروز در خدمتتونم همکارم امین. سلام همگی. امروز میخوام یه مدل جوجه کباب خیلی متفاوت بهتون آموزش بدم که طعمش با جوجه هایی که تا حالا آموزش دیدین جای دیگه خیلی فرق داره. خب بریم که شروع کنیم. خب اولین کاری که میخوایم انجام بدیم میخوام بهتون آموزش بدم که چطوری مرغ رو تیکه کنیم و سینه مرغ رو جدا کنیم. من از قبل پوست مرغ رو جدا کردم. ما رون مرغ برای این غذا احتیاج نداریم، فقط از سینه استفاده میکنیم. من رون مرغ رو جدا میکنم. خیلی راحت رون مرغ رو کنار میذارم. این رون مرغ ما بعدا میخوایم باشه یه مدل جوجه دیگه با استخون بزنیم که حتما لینکش رو براتون بالا میذارم. تو هفته آینده منتظر اون ویدیو هم باشین. حالا میریم سراغ سینه مرغ. بال مرغ از این قسمت برش میزنیم، بین مفاصل چاقو رو میندازیم، خیلی راحت جدا میشه. حالا برای جدا کردن سینه مرغ با یه چاقوی باریک‌تر از بغل یه برش میزنیم. این سمتش هم همین کار رو دوباره تکرار میکنیم. خیلی راحت با دست شده. این سینه مرغی که ما میخوایم استفاده کنیم، این قسمت هم فیله انگشتیه که برای جوجه خیلی کاربرد نداره، چون ریزه برای برش زدن خیلی استفاده نداره. ولی خب دیگه حالا ما همینطوری استفاده میکنیم، ولی اینو برای غذای دیگه شما استفاده کنید. من اون یکی مرغم پاک میکنم برمیگردم. خب من سینه مرغم شستم. حالا میخوایم قبل اینکه مرینتش کنیم مرغ رو تیکه کنیم. به این دلیل این کار انجام میدم که بهتر سینه مرغ از وسط نصف میکنیم، هر دو تیکه. سینه مرغ رو میخوام قبضه کنم. دقت کنیم قسمت هایی که باید حتما یک دست بشه برای اینکه رو زغال بهتر بپزه، یک دست بپزه باید یک دست باشه. قسمت هایی که حجم گوش کمتره رو کاری نداریم، قسمت هایی که بیشتره رو از وسط نصف کنیم. یکی دیگه هم انجام میدم ببینیم. حتما این کار رو از قبل انجام بدیم، چون گفتم برای مرینت کردن خیلی زودتر طعم میگیره، طعمش بهتر میشه. خب برای سس این جوجه ما برای حدودا 1 کیلو سینه مرغ یه دونه پیاز متوسط کافیه. یه نکته که راجع به خرد کردن پیاز باید بهتون بگم اینه که اگه میخوایم ما چون میخوایم این پیاز آب بندازه و این آبش باعث میشه که این همین بوی زهمو بگیره، همین که گوشت جوجه پوک بشه. ببینیم برش کردن نباید از این قسمت پیاز انجام بدیم، باید به سمتی که حلقه‌ای میشه پیاز انجام بدیم، چون این مدلی بیشتر آب میندازه. من شروع میکنم خرد کردن. پیاز رو اضافه میکنیم. خب برای این مقدار جوجه برای 1 کیلو ما 300 گرم خامه احتیاج داریم. یعنی 400 گرم، این مقدارش کم استفاده نمی‌کنم. 300 گرم خامه رو اضافه میکنیم. پودر سیر یا حریره سیر فرقی نداره، فقط مقدارش باید خیلی زیاد باشه. هم پودر سیر باید خیلی زیاد باشه. فلفل قرمز و فلفل سیاه. فلفل قرمز هم باید زیاد بریزین. یه مقدار بیشتر از این مقداری هم که من ریختم بهتر میشه. سبزیجات معطر، نعنای خشک و پونه خشک. اگه یکیش هم ریختیم مشکلی نداره، ولی به جز این 2 تا سبز چیز دیگه استفاده نکنید. نمک
یه مقدار خیلی کم هم من آب لیمو میریزم. این آب لیموش دل بخواهیه، میتونین اضافه نکنیم، ولی من چون یه مقدار دوست دارم ترشی هم داشته باشه خیلی کم، همین مقدار کافیه، در حد یه قاشق 2 قاشق کافی. حالا مواد حسابی چنگ میزنیم که هم اشک پیاز در میاد، همین که کامل به خورد گوشت مرغ. یه نکته که در مورد سس جوجه کباب بهتون بگم، طعم سس خیلی غلیظ‌تر از چیزیه که شما بعد از پخت به دست میارین. یعنی این تندی و طعم سیری که الان اگه شما تست کنین ببینین شاید 2 برابر چیزی باشه که بعد از پخت است. یعنی شما همیشه باید تندی و طعم سیر و مدل‌های جوجه‌های دیگه هم همینطور، شوری، همه چیز باید غلیظ باشه، چون وقتی که کباب میشه این از غلیظتش خیلی کم میشه. حتما دقت کنین فلفل قرمز و پودر سیر یا حریر سیری که تو این غذا استفاده می‌کنید باید خیلی زیاد باشه. در انتها روغن هم در انتها اضافه کنین. روغن هیچ وقت اول کار نزنین، چون این یه حالت کاور داره، اگه زودتر بزنین ادویه‌ها به خورد مرغ نمیره و این مرغ رو میزنین که ماندگاری داشته باشه و خراب نشه، باعث ترش‌تر شدن جوجه کبابتون نمیشه. خب مواد ما مرینتمون تموم شد، باید 2 ساعت بذاریم حداقل این مواد بمونه. احتیاجی نیست این مثل مدلای چون با خام مرینت میشه احتیاجی نیست که یه شب بمونه، 2 ساعت هم بذارین کافیه. روشو میبندیم 2 ساعت میذاریم تو یخچال، برمیگردیم که طریقه سیخ گرفتنش هم 2 ساعت گذشت. حالا میخوایم جوجه رو سیخ بگیریم، میخوایم به روش کاردی سیخ بگیریم. روش کاردی چند تا نکته مثبت که داره، این که کباب شما رو پرحجم نشون میده اگه رستوران دارین. دوم اینکه پختش خیلی سریعتر و راحت‌تر، یعنی گوشت جوجه‌تون خام نمیمونه، احتمالی که خام بمونه خیلی کمتره. خب ما جوجه‌ای که مرینت کردیم اون اینه مرغ از وسط نصف میکنم من. با پشت چاقو شروع میکنیم به ضربه زدن، نه خیلی محکم که گوش له بشه، چون مثل کباب برگ نیست، گوشت مرغ خیلی جون نداره، خیلی یواش و آروم ضربه میزنه. جوجه رو به قسمت ارضی پهن میکنیم، به تیکه های مساوی تقسیم میکنیم، اضافه های کنارش هم میگیریم. بعد همینطوری که میبینین گوشت رو تخت کاملا تخت نگه داریم و وسط گوشت رد کنیم. برای کباب کردن جوجه یادتون باشه بذارین زغالتون کاملا سرخ بشه، یک کمی خاکستر بگیره، کاملا له کنین که به سطح جوجه نچسبه، بدون اینکه باد بزنین بذارین آروم بپزه. این جوجه رو حتما باید با برنج میل کنین و قبل از اینکه مصرف کنین حتما کره آب کنین و روی برنج و جوجه‌تون بریزین. آماده شد، نحوه سروش کاملا باقیه چون که امکانات تجهیزات اینجا نداشتیم. خب من میرم تست کنم که ببینیم چه طعمی شده. جوجه عربی قبلا خوردم، خیلی خوشمزه. خیلی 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 عالی شده. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین، لایک کنین، از طریق کامنت ها جوابگوی همه سوالاتتون هستم. خدا نگهدار.